دارم کلمه ها رو روی مانیتور کنار هم میچینم که از هفته گذشته و احتمالی مشترک بگم. تایپ میکنم نوارهای پهن مشکی از سر کوچه تا پایین خیابون، نوارهای پهن مشکی از خونه ها آویزون، ترددها معلق، آدمها ایستاده، صداها. فایده نداره. به زور نمیشه نوشت. شبیه چیزی که اتفاق میفته هم نیست. نمیدونم استعاره و تمثیل تا کجا میتونن باهات بیان. تا کجا میتونن در محاوره گنجونده بشن و به گوش آزاردهنده نیان. به سلفی که براش فرستادم نگاه میکنم. انگار که توی تالار گرفته شد و نورهای پشت فیگور از عقب از هر طرف توی صورت هجوم آوردن و اون تصویر رو از وضوح انداختن. معلوم نیست شرکته یا تالار. زیر لب غرغر میکنم عکس رو هم پاک. برمیگردم به روبان سیاه و طرحی از غم که روی پروفایل ها کشیده شده و باز به استعاره و تمثیل فکر میکنم. این بار جای دیگه هستم. قلم و کاغذ دارم مینویسم و روشون خط میکشم. حرفی که در این فرم، در این قالب به وضوح زده شه یا شبیه تبلیغ میشه یا ممکنه تصنعی به نظر بیاد. کلام پیچیده هم که به زبان گفتگوی روزمره این روزها خیلی راه نداره. حس میکنم دارم انگار نوار خالی ضبط میکنم. الانه که بگه چرا عکس رو پاک کردی و من در جوابش بگم مگه تالاره و یا شایدم به گفتن دلم خواست اکتفا کنم. بعد درباره روبان سیاه استعاره و تمثیل بجاش بهش توضیح بدم. تهش هم که البته منظورم رو متوجه نمیشه و حتما همینه بحث رو عوض کنم. دیگه به من ربطی نداره اگر با صنایع ادبی ناآشناست. وقتی ضعف نفس غالب میشه حرفها بوی خوشسالی میدن به جای از امید گفتن. امروز یکشنبه 12 بهمن 404. خیلی سعی کردم از زیر این ابر مسلط ذهنی فاصله بگیرم برای حجم حرفهای این روزها. لغتها مثل قطره روغنهای پراکنده و شناور روی آب میمونن. پیوستگی ندارن. سخت حتی یک جمله رو ساختن. بین هر جمله هم کلی فاصله هست. مثل از شنبه تا پنجشنبه یا که از آخر شب تا خود صبح. از جمعه تا شنبه یا که از صبح تا شبی که هر جوری بگذره، هر جوری که به چرخه در جا زدن وقتی که امیدواری نباشه. میدونم که حتما بهتره به جای غرق شدن در حس ناتوانی از درد یا که اندوه و در جا نشستن اجازه بدم که احساسات دیگر رو هم ببینم، احساساتی که حرکت میدن و در عمل به این لحظات معنی. جالبه که متوجه پاک شدن عکس هم نشد. لازم هم نشد درباره چیزای بی ربط بهش توضیح بدم. کاغذ نوشته ها رو تا میکنم و داخل کیفم میذارم. میدونم اونطور که دلم میخواست نشد و در این حال متوجهم که لازمه بگذرم ازش، مثل تمام حواس پرتی این روزها که لازمه ازشون عبور کنم.